بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما حاضر هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 31 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوش جان سپاریم به این تلاوت و بعدش میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. بله، آیه 31. جنات عدن، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. عدن اینجا دقت کنید روی دال ساکنه، قلقله میخواد و حروف قلقله ما گفتیم 5 حرف از قاف و تا با جیم و دال هرگاه ساکن باشه در وسط یا آخر کلمه میاد. جنات عدن یدخلونها، تنوین بعدش یا ادغام با غنه، یدخلونها باز دال قلقله میخواد اینجا. تجری جیم باز قلقله میخواد اینجا الان 3 قلقله درش وجود داشته. عدن یدخلونها تجری، تجری را ترقیق است چون کسره داره. من تحتها الانهار، نون ساکن تای 2 نقطه بعدش اومده اخفای حقیقی. الانهار الف لام قمری هست و نون ساکن بعدش های 2 چشم اظهار حلقی. الانهار اینجا اگر توقف بکنیم میشه مد عارض للسکون، به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما اگر عبور بکنیم دیگه مدی تعلق نمیگیره و الانهار را مفخم میشه چون ضمه داره. لهم فیها میم ساکن بعدش فا اظهار شفوی. ما یشاءون، یشاءون مد واجب متصل، اگر توقف بکنیم مد عارض سکون هم میشه. كذلك یجزی الله، یجزی الله اینجا باز جیم قلقله میخواد. یجزی الله و لفظ جلاله یجزی الله المتقین. لفظ جلاله ترقیق میشه، اینجا نازک تلفظ میشه چون قبلش کسره اومده. یجزی الله المتقین. المتقین الف لام قمری و المتقین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 31 از سوره نحل. اما آیه 32 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. بله، آیه 32 از سوره نحل. الذين تتوفاهم الملائكة، همه مد طبیعی است اینا. الملائكة الف لام قمری، الملائكة مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد بخواد. طیبین یقولون، اینجا روی طیبین توقف نمی کنیم چون معنی کامل نیست، باید عبور بکنیم. الذين تتوفاهم الملائكة طیبین یقولون سلام. سلام علیکم، تنوین بعدش عین اظهار حلقی. علیکم ادخلوا الجنه، دال اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. الجنه الف لام قمری نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. بما کنتم
اخفای حقیقی، نون ساکن بهش تای 2 نقطه. تعملون، تعملون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 32 از سوره نحل. آیه 33 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. بله، آیه 33 از سوره نحل. هل ینظرون، نون ساکن بهش ضاد، اخفای حقیقی. ضاد از حروف استعلا است، میگیم ینظرون. و اینجا دقت بکنید، ینظرون نون هم تقریبا یک حالت مفخم اینجا به خودش میگیره، چون بعدش حرف مفخم بوده. ینظرون، نمیگیم ینظرون، ینظرون. ضاد حرف مفخم هست و را هم حکمش تفخیم هست چون ضمه داره. الا ان تأتیهم الملائکه، الا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. ان تأتیهم، نون ساکن بهش تای 2 نقطه، اخفای حقیقی. الملائکه، الف لام قمری، الملائکه مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد بخواد. او یأتی امر ربک، او یأتی امر ربک. امر میم ساکن بهش را، اظهار شفوی. را اینجا حکمش مفخم هست چون ضمه داره. ربک باز را هم مفخم هست چون فتحه داره. كذلك مد تبعیض. فعل الذین باز مد تبعیض. من قبلهم نون ساکن بهش قاف اخفای حقیقی با قلقله میخواد چون ساکنه. من قبلهم. اینجا اگر توقف کردیم من قبلهم مد طبیعی میشه و با سکونی میم. بخوایم عبور بکنیم میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. و ما ظلمهم الله، ضاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه، لفظ جلالم حکمش استعلا میشه چون قبل ضمه اومده. ولكن كانوا، نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. كانوا انفسهم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. انفسهم، نون ساکن بهش فا اخفای حقیقی. انفسهم یظلمون، میم ساکن بهش یا اظهار شفوی. یظلمون ضاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. یظلمون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 33 از سوره نحل. آیه 34 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: فأصابهم سیئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به یستهزئون. بله، آیه 34 فأصابهم، صاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع صاد غلیظ. فأصابهم سیئات، میم ساکن بل سین اظهار شفوی. ما عملوا و حاق مد طبیعی است. قاف از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. بهم ما كانوا، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. ما كانوا به، های ضمیر مد صله صغری است. یستهزئون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 34 از سوره نحل. آیه 35 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم:
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. بله، آیه 35 از سوره نحل. وقال الذين قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، الف هم تا به قاف غلیظ. اشرکو را مفخم هست چون فتحه داره. لو شاء الله مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. لفظ جلاله تفخیم هست چون قبلش فتحه اومده. ما عبدنا دال قلقله میخواد چون ساکنه. من دونه نون ساکنه دال اخفای حقیقی، های ضمیر مد صله صغرا. من شیء نحن نون ساکن بعدش شین اخفای حقیقی، تنوین بعدش نون ادغام باغن. ولا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. آباؤنا مد اول مد بدل هست به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. مد دوم مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. ولا حرمنا را مفخم چون فتحه داره، میم ساکن بهش نون اظهار شفوی. من دونه نون ساکن به دال اخفای حقیقی، های ضمیر مد صله صغرا. من شیء نون ساکن به شین اخفای حقیقی. و شیء مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم اگر توقف بکنیم. اگر عبور بکنیم تنوین بعدش کاف اخفای حقیقی میشه. بگیم ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم نون ساکن باش قاف اخفای حقیقی با قلقله میخواد. من قبلهم اگر توقف کردیم با سکون میم، عبور کردیم میم ساکن باش فا اظهار شفوی. على الرسل الف لام شمسی است و را مفخم است چون ضمه داره. الا البلاغ المبین البلاغ الف لام قمری غین از حروف استعلاء است. المبین الف لام قمری المبین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 35 از سوره نحل. آیه 36 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. بله، آیه 36 از سوره نحل. ولقد بعثنا ولقد قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، دال قلقله میخواد. فی کل امت رسولا میم تشدیددار به مقدار 2 حرکت غنه میدیم. تنوین بعدش را ادغام بدون غنه و را هم مفخم هست چون فتحه داره. رسولا ان اعبدوا الله تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. ان اعبدوا الله لفظ جلاله مفخم هست چون قبل ضمه اومده. واجتنبوا الطاغوت جیم قلقله میخواد چون ساکنه. الطاغوت الف لام شمسی و طا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه.
الطاء و الف هم تابع طا غلیظ تلفظ میشه. اینجا اگر توقف کردیم واجتنبوا الطاغوت، مد عارض سکون میشه، به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما اگر بخوایم عبور بکنیم مد طبیعی میشه، میگیم واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله. فمنهم نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. من هدى الله نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. هدى الله لفظ جلاله مفخم هست چون قبلش فتحه اومده. و منهم باز نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی و میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. و منهم من حقت باز نون ساکن بهش های جیمی اظهار حلقی. حقت قاف از حروف استلاز غلیظ تلفظ میشه و تا صفت همس، میگیم حقت. علیه الضلاله علیه الضلاله. الضلاله الف لام شمسی و ضاد از حروف استلاز غلیظ تلفظ میشه. اگر توقف کردیم با سکون ها میگیم حقت علیه الضلاله. اگر عبور کردیم حقت علیه الضلاله فسیروا فی الارض. فسیروا فی الارض. را اینجا مفخم هست چون ضمه داره. فی الارض الف لام قمری و را ساکن قبلش فتحه اومده، حکمش استعلاست و ضاد هم از حروف استعلاست. فانظروا نون ساکن بهش ضاد اخفای حقیقی. ضاد از حروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست چون ضمه داره. کیف مد تبعیض. کان عاقبة المكذبین. قاف از حروف استعلاست. المكذبین الف لام قمری. المكذبین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 36 از سوره نحل. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.